امیدوارم خوب باشید. در زنجان زیبا هستیم، جایی که اومدیم با یورک از کشور نروژ و آقای یوسفی اومدیم بریم در واقع جغور بغور معروف زنجانی رو بخوریم. قبلا اینجا اومده بودیم چند سال حداقل 6 سال پیش، ولی دوباره اومدیم این غذای خوشمزه رو تست بکنیم. علی اسکندر مرتضوی رو آیا ندی؟ بچه‌ها به همراه میسیزا البته. به همراه میسیز؟ خاک در سر من؟ یاد خبر؟